خیلیاتون دوست دارید کیفیت ویدیوهاتون رو از حالت معمولی ببرید روی حالت خیلی عالی و 4K. این یه قابلیتی که شما میتونید به راحتی توی اپلیکیشن کپکات این کار رو انجام بدید. بیایید تا بهتون بگم. سلام، من مسلم شریف‌ور هستم و توی این آموزش می‌خوایم با استفاده از اپلیکیشن کپکات یه سری ویدیوهای معمولیتون رو تبدیل کنیم به یه سری ویدیوهای فوق‌العاده با کیفیت که بتونید توی شبکه‌های مجازی منتشرش کنید. برای این کار نیازه که اپلیکیشن کپکات رو داشته باشیم. اما کپکاتی که توی گوگل پلی هستش نه. ما کپکاتی رو استفاده می‌کنیم که تمام قابلیت‌هاش به صورت رایگان در اختیار ماست. این اپلیکیشنی که من میذارم توی کانال تلگرام، لینکش هم براتون میذارم، میتونید دانلودش کنید. آخرین نسخه و رایگان ترین نسخهش هستش که تمام امکاناتش رو فراتر از اون چیزی که شما توی گوگل پلی میبینید داره و میتونید ازش استفاده کنید. خب برای این کار کافیه وارد اپلیکیشن کپکات بشیم. بعد از اینکه کپکات رو باز کردیم نیو پروژکت رو میزنیم و اون ویدیویی که مد نظرمون هست رو اضافه میکنیم. حالا مثلا من این ویدیو رو اضافه میکنم. بعد از اینکه ویدیو رو اضافه کنم میام از قسمت adjust روی گراف میزنم و تمام اینها رو برعکس میکنم. رنگ سفید میاد بالا، این طرفش میاد پایین. رنگ قرمز میاد بالا، این طرفش میاد پایین. رنگ سبزم همینطور و رنگ آبی هم همینطور. خب اینو میارم پایین. الان من تایید میزنم و حالتش فعال میشه برام. مورد بعدی که انجام باید بدم از قسمت افکت ها هستش. ویدیو افکت رو انتخاب میکنم و اینجا میام توی قسمت لنز و حالت بلور رو انتخاب میکنم. خب. و این حالت رو از قسمت adjust بلور میبرم روی 85. خب تایید میکنم، میکشمش تا آخر ویدیو. خب. و خروجی میگیرم. بعد از اینکه خروجی گرفتم مجدد ویدیوی قبلیمون رو، همون ویدیوی معمولیمون رو وارد اپلیکیشن کپکات می‌کنیم. حالا صبر می‌کنیم که خروجی این پروژه گرفته بشه بتونیم ویدیومون رو مجدد واردش کنیم. مجدد اون ویدیو قبلیه رو وارد اپلیکیشن کپکات می‌کنیم. از این قسمت وارد میشه و حالا میایم قسمت اوورلی. اون ویدیوی دوم رو از قسمت اد اوورلی وارد اپلیکیشن کپکات می‌کنیم. ما اینجا ویدیو رو وارد کردیم. بعد از اینکه ویدیو رو وارد کردیم جاش رو تنظیم می‌کنیم. خب این از این. الان ما جاش رو تنظیم کردیم. حالا باید بیایم قسمت به حالت انتخاب در بیاد. اینجوری نه. باید اینجوری بزنیم روش به حالت انتخاب در بیاد. بلند رو میزنیم. میایم حالت برن رو براش انتخاب می‌کنیم. خب این حالت رو که انتخاب کردیم این قربیلک رو میاریم روی حالت 25. روی عدد 25 قرار میدیم که به این شفافیت برسه و به این وضوح برسه. بعد از اینه که به این حالت در اومد میایم چیکار میکنیم؟ بعد از اینه که به این حالت در اومد میایم از قسمت دوباره اوورلی اد اوورلی یک بک‌گراند سفیدی رو به ویدیومون اضافه میکنیم. حالا من مثلا اینو اضافه میکنم. اینجا اومد روی صفحه. من یه مقدار کوچیک میکنم روی صورتش که شما تفاوت رو ببینید. بعد به کل ویدیو اضافهش میکنم. اول میام تا آخر ویدیو میکشم این بک‌گراند رو. خب این از این. الان بک‌گراند من تا آخر ویدیو کشیده شد. بعد میام قسمت بلند. از قسمت بلند اوورلی رو انتخاب میکنم. بعد از اینکه اوورلی رو انتخاب کردم میارمش روی سایز 80. به نظرم 80 عدد خوبیه. خب حالا نگاه کنید. الان شروع کنیم به پخش شدن. ببینید تفاوت رو دارید میبینید از همین الان. نگاه کنید کیفیت و شفافیت ویدیو رو نسبت به قبلش. خب حالا من اینو میگیرم. سایزش رو بزرگ میکنم که کل ویدیوم رو در بر بگیره. حالا ببینید واقعا عالی شد. حتما برید اینو استفاده کنید برای ویدیوهاتون که میتونه خیلی توی ویدیوهاتون تاثیر بسزایی بذاره.
این کانال منو سابسکرایب کنید. من سعی میکنم از این به بعد ویدیو خیلی جذابی رو براتون بذارم که بتونید استفاده کنید، چه حالا برای نرم افزارهای ادیت، چه حالا برای بحث آموزش اینستاگرام و تولید محتوا و هر چیز دیگه که بتونه بهتون کمک کنه.